دوستان شروع میکنیم به دوخت کتمون. اول چند تا نکته بگم رو توی الگو، بعد بریم سراغ دوخت کتمون. اولا که چون پارچه من ببینید راهه، میبینیم من دیگه نمیام کتمو برشدار کنم، ساسون دارش میکنم، یه ساسون زیر سینه، یه ساسون کنفور. چون ساسون کنفورم تقریبا 5-6 ساسون پنسه سرشون رو بستم، کنفورم نمیخواستم خیلی باز بشه. از طرف تو متد ما، اگه با متد ما کشیده باشیم، میدونید که حلقه جلوی مقدار کوچیک‌تر همیشه میشه. یه مقدار از پنسمو ببینین میدم به گودترین قسمت حلقم، یعنی پنسو کوچیکش میکنم به این ترتیب و یه ذره حلقمو باز میکنم. این نکته اول. نکته دوم که طراحی یقه بلیزر رو هم آموزشش رو براتون گذاشتم، طبق همون آموزش طراحی میکنید. نکته دوم جای جیبه. از خط کمر 6 تا 7 سانتی میایید پایین، از خط پهلو 3 تا 4 سانتی میایید و اندازه جیبتون رو مشخص میکنید. اندازه جیب معمولا بین 13 سانت تا 16 سانت، بستگی داره که این عرض دست شما چقدر باشه. من الان 14.5 گرفتم. خطش رو کشیدم، پنس کمرم رو بستم، کنفورم رو بستم به این حالت ببینیم و جای جیبم رو مشخص کردم. الان میخوام برم جیبم رو بزنم. در حالت کلی بچه ها من یه سرجیب باید آماده بکنم، خب که من چون راههای پارچم عمودی، سرجیبم افقی آماده کردم. ببینید این الان برعکس راههای پارچه منه، یعنی وقتی که میاد اینجا روی لباسم قرار بگیره کاملا جیبم خودش رو نشون بده. میتونید از روی اوریبم بردارید، میتونید از روی راستا هم بردارید، ولی اگر از روی راستا یعنی هم راستا یه خطای کتتون ورداشه، حتما باید طوری بردارید که این خطا بچه‌ها توی یک راستا قرار بگیره. اما چون من اینجا پنس دارم و یه مقدار پنس ببینید جمع شده، کار رو دوباره برگردونده، یه ذره تنظیم کردنش سخت داره، پس بهتر از روی اوریب یا از روی برعکس راهتون سرجیبتون رو بردارید. سرجیب من ببینیم عرضش تقریبا وقتی آمادش کردم 6 سانته و طولش هم برابر با قد جیبتون هر چقدر که گرفتین. الان برای من 14.5. اینو میذارم کنار، میرم رو کار اصلی. تو حالت عادی بچه ها ما میایم یه جیب 2 فیل تاپ میدوزیم روی کتمون و بعد این سرجیب رو میذاریم لای جیب 2 فیل تاپمون، یا به این روشی که من امروز بهتون یاد میدم که راحت تره ولی خیلی راحت تره ولی خیلی سریعتر هم انجام میشه. ببینیم من یه تیکه کیسه جیب به اندازه مثلا فکر کنی 25 در 20، یعنی 2-3 سانت از این ور و 2-3 سانت از این ور از سر جیبم بزرگتر، از خط بالای کار، از ابتدای کار اندازه 7-8 سانت لایه کاغذی زدم که محکم بشه و وقتی دوخت میزنم دیگه ریش نشه. بعد اومدم خط جیبم رو، اندازه جیبم 14.5 رو کشیدم. خب اینو میارم میذارم درست جایی که قرار جیبم سرجیبم باشه و سنجاق میزنم. خب ببینیم مثل این، الان اینو سنجاق زدم این سمت کتو. خب سنجاقم زدم و خط جیبم من مشخص کردم. میبرم میذارم زیر چرخ و دور تا دور این خط سرجیبم رو دوخت میزنم. فاصله بین دوختم از بالا تا پایین بیشتر از 3-4 میل نباید باشه. خب به اندازه 3-4 میل فاصله میزنم و حتما هم یادتون باشه قسمت انتها و ابتداش رو به اندازه یه دونه بخیه، یعنی ببینی به صورت ماهیچه نیاین اینجا صفرش کنید دوباره برگردید. رسیدین به اینجا یه دونه بخیه میزنید، بعد ادامه میدید، رسیدین اینجا یه بخیه میزنید، دوباره ادامه میدید. اون یه بخیه چیکار میکنه؟ اون یه بخیه کمک میکنه که من وقتی میخوام سر جیبمو ببرم تا آخر چرتم بره. اگر بخیه نزنید انتهای سر جیبتون این شکلی میشه، یه ذره زدن چرت توی اون قسمت ممکنه سخت بشه، ولی وقتی یه دونه هم بخیه میزنید یه کوچولو صافه دیگه، سرش راحت تر چرت میزنید. بریم پای چرخ. خب بچه دوختتون حتما ریز باشه، یعنی طول دوختتون 2-2.5 باشه، چون میخوایم سر جیب رو بدوزیم دیگه، بعدم میخوایم برش بزنیم باز نشه. خیلی سر جیبتون رو با دوخت درشت ندوزیم. ببینید از کنار این خطم دوخت میزنم. وقتی به این انتها رسیدم قاعدتا باید حالا سر سوزنه بذارم داخل و بچرخونم دیگه، نه یه دونه بخیه میزنم. ببینید یه دونه بخیه‌ای که میزنید، حالا چون بچه 2 تا زدم خب چون خیلی دوختم ریزه، و بعد دوباره برمیگردم. ببینید
خب باز دوباره وقتی رسیدم به انتها یه دونه 2 تا بخیه این قسمت کار میزنید و اینجا قطعش نکنید، حتما دوباره یه مقدار دوخت بزنید چون ابتدا و انتها در معرض اینکه دوخت بشکافه هست. خب اینو دوخت زدم و حالا ببینید، نگاه کنید، بذارید این نخل جمع کنید ببینید چه شکلیه، نگاه کنید، میبینید دوخت زدم با فاصله 2-3 میل دور تا دور این رو. حالا با یه قیچی نوک‌تیز این رو باید بشکافین یا به کمک بشکاف، فرق نمیکنه. اولش رو بچه با بشکاف باز کردم چون خیلی فاصلش کمه و بعد بقیهش رو میبینید با قیچی خیلی آروم که دوختم رو نبرم میرم جلو. حتما باید نوک قیچیتون تیز باشه، مثل قیچی من کن نشده باشه. ببینید این یه دونه بخیه که این ته میزنیم باعث میشه خیلی راحت تا انتهای کار بتونید چرت بدین. از این ورم همینطور تا انتهای کار چرتشو میدم. خب بر همین گفتم باید دوختتون خیلی ریز باشه. میبینید اگه دوختتون خیلی ریز نباشه خیلی راحت سریع ممکنه از اینجا شکافته بشه. بعد اینو برمیگردونم میبرم به سمت داخل و میرم یه اتو میزنم و حسابی پرسش میکنم، اتو و پرس حسابی تا این کاملا دهانه باز بشه. ببینی همین الانم که اتو نزدم، ببینی این قسمت کار رو میبینی چه خوب برگشته، چین نخورده، فقط به خاطر اون چند تا دونه بخیه است. برم اتو بزنم بیارم. خب بچه ببینید من بردم اتو زدم و آوردم. ببینید به اندازه 2-3 میل قسمت بین این دوتا دهانه باز مونده. میبینی به این حالت خیلی تمیز و خیلی مرتب، چون دوختمون رو هم خیلی ریز زدیم، در نتیجه احتمال اینکه باز بشه هم نیست. خب بعد میام این دهانه جیبم رو، سر جیبم رو میارم میذارم داخل این. خب حتما سعی کنید دقیق اندازه گیری کرده باشید که اینجا ببینید از این سمت جیبتون چیزی اضافه نیاد، یعنی خالی نمونه، یا جیبتون این سرجیبتون چین نخوره، بزرگ نباشه. اگه درست اندازه گیری کرده باشین ببینید مثل الان کاملا توی این قسمت جا میگیره. بعد از اینکه اینو مشخص کردیم 4 سانت از سر جیبم میذارم بیرون بمونه. ما بقیش رو ببینید این الان اومده داخل دیگه، ما بقیش رو میارم از پشت به این اول یه بار وصلش میکنم به این قسمت بالای اون تیکه‌ای که بردم کیسه جیبم پشت. یه بار این قسمت کار رو دوخت میزنم. بعد از اینکه این قسمت کار رو دوخت زدم بچه‌ها میتونید روی کار رو هم ببینید، یا بیاید لب به لب، خب به فاصله 1-2 میل روی کار اصلیتون رو سرجیبتون، یا با فاصله 1 سانتیمتر خب دوخت بزنید که این کاملا فیکس بمونه. بعد از اینکه این کار رو کردین دوباره یک کیسه جیبم به اندازه همین میتونید برای پشت کار، اگه خواستید از جیب استفاده بکنید، خب برای پشت کارتون میتونید بیاری دور تا دور این بدوزین بشه کیسه جیبتون. اگه نه مثل من نمیخواستید از این استفاده کنی، از این جیب استفاده کنی، به این حالت جیبتون رو بچه‌ها فیکس میکنید. یعنی این قسمت پشت کارمون رو، پایین کارمون رو میاریم رو بالا و دور تا دورش رو دوخت میزنیم. چرا این کارو میکنیم؟ که اگر یک زمانی این قسمت جیب ما باز شد بچه‌ها، دهانه جیبمون اگر یه وقتی باز شد، پشت کارمون هم حداقل از جنس روی کارمون باشه. بریم پای چرخ دوخت بزنیم. ببینیم بچه‌ها الان اینو وصل کردم، بعد برش میگردونم و این قسمت کار رو به این وصل میکنم. من نمیخوام جیبم قابل استفاده باشه، فقط در صرف این که دید نداشته باشه این کیسه جیب رو دور تا دورش رو دوخت میزنم. ببینید از یک سمت هم شروع میکنم
این بچه ها به همین سادگی الان ما یه جیبی دوختیم که البته نمای جیب در اصل من چون کیسه جیبش رو کوتاه کردم، ببینید کیسه جیب رو کوتاه کردم، دورش هم سردوز زدم و فقط نمای جیبه. اما چقدر راحت دوخته شد، هم نمای جیبمون خیلی زیباست، هم دیگه به اون 2 فیلتر احتیاج نداریم و خیلی کار راحت تر از قبله.